Hello everyone, English and Essays here. I'm teacher Rasheen with lesson 34 از کتاب Collocations in Use. بریم با هم دیگه درس 34 رو شروع بکنیم. رسیدیم به درس 34 که مربوط میشه به laws and punishments به معنی قوانین و مجازات هست. حالا بریم سراغ فعل هایی که collocate میشن با law یعنی قانون. Verbs that collocate with law. خب بریم سراغ فعل law. pass law. pass law به معنی وقتی یه قانونی معرفی میشه به وجود میاد میگن pass law. عبارت بعد اینا رو دوباره توی متن هم داریم، توی جمله ها داریم و توی جمله وقتی معنی بشه بهتر میتونید درک بکنید معنی این و عبارات رو. uphold or enforce law. uphold or enforce law. خب رعایت کردن قانون رو میگیم uphold or enforce law. act within به معنی طبق قانون عمل کردن. respect law احترام گذاشتن به قانون. introduce law به معنی معرفی کردن قانون. break law که همونطور که از اسمش مشخصه یعنی قانون رو رعایت نکردن و شکستن قوانین. خب بریم سراغ اولین عبارت. we must all observe the law at all times. چی میگه؟ میگه ما باید we must all هممون اطاعت کنیم از قانون همیشه. all times. پس اطاعت کردن از قانون میشه observe the law. we must all observe the law at all times. عبارت بعد people who refuse to obey the law should be punished. باید چی بشن؟ میگه افرادی که قانون رو نمیپذیرن، رد میکنن قانون رو، پذیرش نمیکنن، اطاعت نمیکنن، باید چیکار کنن؟ to obey the law should be punished. باید چی بشن؟ باید مجازات بشن. should be punished. افرادی که قوانین رو نمیپذیرن و رد میکنن، refuseش میکنن، باید مجازات بشن. should be punished. A new law has been introduced or passed forbidding the use of mobile phones while driving. پس میگه a new law یعنی میگه یه قانون جدید has been introduced or passed یعنی معرفی شده که ممنوع میکنه forbidding the use of mobile phones while driving. ممنوع میکنه صحبت کردن با موبایل رو، استفاده از موبایل. the use of mobile phones while driving در حال رانندگی ممنوع میکنه صحبت کردن با موبایل رو. پس 3 عبارت رو تا اینجا یاد گرفتیم. یکیش اولی observe the law, obey the law و law که introduced یا pass میشه به معنی اینه که یک قانونی معرفی شده، یک قانون جدیدی به وجود اومده. خب عبارت بعد the company acted within the law as regards the rights of its employees. میگه چی؟ میگه the company اون شرکت acted within the law یعنی طبق قانون عمل کرد. خیلی عبارت قشنگه. acted within the law یعنی طبق قانون عمل کرد. as regards یعنی در رابطه با the rights حق و حقوق of its employees حق و حقوق کارمندانش. میگه شرکت در رابطه با حق و حقوق کارمندانش طبق قانون عمل کرد. acted within the law. عبارت بعد It is the job of the police to uphold or enforce the law. چیکار کنه؟ To uphold or enforce the law. It is the job of the police. یعنی این وظیفه پلیسه. It is the job of police to uphold the law or enforce the law. این وظیفه پلیسه که اجرای قوانین بکنه یا قانون رو حفظ بکنه. uphold the law یعنی دقیقاً قانون رو حفظ بکنه، قوانین رو اجرا بکنه. enforce the law هم همین معنی رو میده. یعنی make sure that people obey the law. این بود از عبارت آخر پارت A. بریم سراغ پارت B. خب پارت B noun and verb collocations رو داریم. جمله اول The new law forbids or prohibits smoking in all public places. معنیش چیه؟ وقتی the law does not allow میشه یعنی forbids شده، یعنی prohibits شده، یعنی ممنوع میکنه. قانون the new law یعنی قانون جدید forbids یعنی ممنوع میکنه smoking رو، دخانیات رو در همه مکانهای عمومی. in all public places یعنی مکانهای عمومی. The new law forbids or prohibits smoking in all public places. عبارت بعد The rules permit or allow members to bring guests
into the club only at weekends. چیکار میکنه؟ میگه قوانین اجازه میدن the rules permit or allow members به اعضا اجازه میدن که مهموناشون رو بیارن توی کلوب فقط در پایان هفته ها at weekends. پس این rules permit میکنه یا allow میکنه به members. rules permit or allow members. pس یکیش رو میتونید استفاده کنید. the rules permit members or the rules allow members. خب عبارت بعد These rules or regulations apply to all the students, not just new ones. These rules or regulations این قوانین این regulation ها این rule ها برای همه دانش آموزان هستن نه فقط ورودی های جدید نه فقط دانش آموزان جدید. Okay, the rules are for. پس وقتی میگیم apply to حالا rules apply میشن to یا regulations apply میشن to به معنی اینکه این rules are for یعنی این قوانین هستن برای همه دانش آموزان. پس these rules or regulations apply to all the students, not just new ones. عبارت بعد پس این عبارت رو زیرش آندرلاین میکنم. If we follow the rules, at least 20 people must be present at the meeting. If we follow the rules میگه اگه طبق قانون پیش بریم اگه قانون رو پیروی کنیم at least حداقل 20 نفر باید حاضر باشن در این میتینگ در این جلسه. Do what the rules say یعنی do what the rules say. پس وقتی follow the rules میکنیم یعنی do what the rules say میکنیم یعنی چیزی که قوانین میگه رو اجرا میکنیم طبق قانون پیش میریم. عبارت بعد The regulations require or stipulate that all the students must register for the course. The regulations قوانین مشخص میکنه stipulate میکنه that all the students must register for the course. برای دوره باید ثبت نام کنن همه دانش آموزان که همه دانش آموزان باید برای دوره ثبت نام کنن. پس وقتی میگیم the regulations require or stipulate به معنی این هستش که قوانین مشخص میکنه. We have to comply with the regulations concerning the testing of equipment. خب comply with the regulations این یعنی این که ما باید این قوانین رو رعایت کنیم. We have to comply. پس یعنی چیکار کنیم؟ Do what the rules say. مجدداً do what the rules say. We have to comply with the regulations concerning the testing. مربوط میشه به تست تجهیزات. قوانین مربوط به تست تجهیزات رو ما باید رعایت کنیم. پس ما باید قوانین مربوط به تست تجهیزات رو رعایت کنیم. We have to comply with the regulations. عبارت بعد I hope we can bend the rules. bend the rules به معنی اینکه تغییر بدیم قوانین رو. I hope من امیدوارم ما بتونیم قوانین رو تغییر بدیم قوانین رو حالا ازش یه جوری بگذاریم و انجامش ندیم and let her take the exam on another day. و بذاریم یه روز دیگه امتحان بده. bend the rules این فرمان هست. break the rules in a way that is not considered important. یعنی قوانین رو بشکنیم دیگه بپیچونیم قوانین رو. Okay? I hope we can bend the rules and let her take the exam on another day. امیدوارم بتونیم قوانین رو حالا بپیچونیم تغییرش بدیم بذاریم یه روز دیگه امتحان بده. این بود از پارت آخر مربوط به B پارت B. بریم سراغ پارت C. بریم سراغ punishments به معنی مجازات. carry out an investigation به معنی بازرسی کردن. carry out خودش به تنهایی به معنی انجام دادن میشه حالا توی عبارت‌های دیگه. حالا این قسمت carry out an investigation انجام دادن همون بازرسی در واقع همون بازرسی کردن معنی میده. Police بریم سراغ مثالش. Police are carrying out an investigation into a major theft in a factory in Woodvale. میگه پلیس در حال بازرسیه در حال انجام تحقیقات درباره دزدی خیلی بزرگ. A major theft in a factory در یک کارخونه in a factory in Woodvale در وودویل هست. Carrying out an investigation. خب عبارت بعد appear in court در دادگاه حاضر شدن. appear in court. بریم سراغ مثالش. appear in court یعنی در دادگاه حاضر شدن. The trial starts today but the witnesses will be appearing in court tomorrow. محاکمه امروز شروع میشه توی دادگاه اما شاهدین فردا باید در دادگاه حاضر باشن. Appearing in court tomorrow. Go on trial. Go on trial به معنی محاکمه شدن. بریم سراغ مثالش. George Arthur Lode, accused of murdering his wife, went on trial today. میگه که جورج آرتور لود که متهم شده به قتل همسرش accused of murdering his wife
accused یعنی متهم شدن of murdering قتل همسرش went on trial today امروز محاکمه شد went on trial today. reach a verdict به معنی تصمیم نهایی رو گرفتن هستش. reach a verdict یعنی رسیدن به تصمیم نهایی. reach a verdict. The jury همون هیئت داوران هست. The jury are expected to take several days to reach a verdict. طول میکشه، این انتظار میره که هیئت داوران یه چند روزی طول بکشه که به یه نتیجه نهایی برسن. reach a verdict. هیئت داوران میشه the jury. عبارت بعد a fair trial محاکمه عادلانه یا منصفانه. a fair trial. بریم سراغ مثال. It now seems impossible غیر ممکن به نظر میرسه حالا that Harold Graves can receive a fair trial که بتونه یک حکم عادلانه ای رو دریافت بکنه given the media publicity surrounding his case با توجه حالا به تبلیغات رسانه‌ای که پیرامون پرونده اون به وجود اومده به دلیل given the media publicity surrounding his case به دلیل حالا با توجه یا به دلیل تبلیغات رسانه‌ای پیرامون پروندهش خیلی میگه غیر ممکن به نظر میرسه که بتونه یه محاکمه منصفانه ای رو حالا دریافت بکنه. عبارت بعد be severely punished به چه معنیه؟ یعنی شدیداً مجازات شدن. The judge believes that all shoplifters should be severely punished. اون قاضی اعتقاد داره که همه دزدای فروشگاه بهتره که شدیداً مجازات بشن. Be severely punished. پس that judge believes that all shoplifters میشه دزد فروشگاه. shoplifters. عبارت بعد pay a heavy fine or face a heavy fine. خب این به چه معنیه؟ به معنی جریمه سنگین پرداخت کردن. pay به معنی پرداخت کردن. حالا face هم به معنی مواجه شدن، روبرو شدن با یه جریمه سنگین. a heavy fine. fine به معنی جریمه، heavy هم که به معنی سنگین. جریمه سنگین رو پرداختن یا مواجه شدن باهاش. People who park on double yellow lines face a heavy fine. میگه افرادی که پارک میکنن روی خطوط دوتایی زرد face a heavy fine یعنی با یه جریمه سنگین مواجه میشن، باید جریمه سنگین رو پرداخت بکنن. عبارت بعد face the death penalty if he is یعنی اعدام. face یعنی مواجه شدن با اعدام. if he is found guilty of murder اگر گناهکار باشه به قتل if he is found guilty of murder he will have to face the death penalty اون باید با مجازات اعدام مواجه بشه. he will have to face the death penalty. عبارت بعد act as a deterrent به عنوان یه چیز بازدارنده عمل کردن. act as a deterrent. حالا بریم توی جمله ببینیم به چه صورته. People often یعنی افراد اغلب support the death penalty مردم اغلب حمایت میکنن از اعدام به خاطر اینکه فکر میکنن که it acts as a deterrent چون که فکر میکنن به عنوان یه بازدارنده عمل میکنه. منظور اعدام هست. اعدام به عنوان یه عمل بازدارنده عمل میکنه. خب عبارت بعد suffer the consequences این عبارت به چه معنیه؟ Anyone who commits a crime has to suffer the consequences. هر کسی که مرتکب جرم بشه باید عواقبش رو متحمل بشه. پس عواقب جرم رو متحمل شدن میشه suffer the consequences. suffer the consequences. Anyone who commits a crime هر کسی که مرتکب جرم بشه has to باید عواقبش رو متحمل بشه. suffer the consequences. عبارت بعد a harsh penalty or a harsh sentence به چه معنیه؟ این یعنی مجازات سخت همونطور که از کلمه harsh مشخصه یعنی سنگین سخت. a harsh penalty or a harsh sentence. بریم جمله مثال رو بخونیم. Some judges are more likely بعضی قاضی ها احتمالش بیشتره که are more likely to give harsh sentences than others. بعضی قاضی ها احتمالش بیشتره که مجازات سنگین یا حکم سنگین بدن. harsh sentences than others. عبارت بعد a hard legal battle یعنی جنگ حقوقی سخت. A hard legal battle. After a hard legal battle, she won compensation for the accident. میگه بعد یه جنگ حقوقی سخت اون غرامت تصادف رو گرفت. She won compensation for the accident. پس she won compensation به معنی غرامت گرفتن. Hard legal battle.
جنگ حقوقی سخت. Win a case. عبارت آخر برنده شدن پرونده. Win a case. You will need a very good lawyer if you are going to have any hope of winning your case. اگر میخواید به پیروزی پرونده خودتون امیدوار باشین if you are going to have any hope of winning your case, you will need a very good lawyer. به یک وکیل خوب نیاز دارید. پس به یک وکیل خوب نیاز خواهید داشت اگر میخواید به پیروزی پرونده خودتون امیدوار باشید. You will need a very good lawyer if you are going to have any hope of winning your case. اینم از عبارت‌های مربوط به درس Laws and Punishments. خوشحالمون میکنید که اگر این ویدیو رو تا آخر دیدید و دوست داشتید حتما لایک بکنید و چنل ما رو به دوستانتون معرفی بکنید. مرسی که با این جلسه هم همراه من بودید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.